سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این مرغ زعفرونی خوشمزه و خوش رنگ و بو با یه زرشک پلو بی‌نظیر رو ببینیم. پیشنهاد میکنم که این آموزش رو از دست ندین، چون اگه فقط یه بار امتحانش کنین میشه یکی از خوشمزه ترین غذاهایی که تا به حال خوردین. یه مرغ خوشمزه با یه سس بی‌نظیر زعفرونی کره‌ای که همه عاشقش میشن. خب برای شروع یه مایتابه میذارم رو حرارت، روغن میریزم و هر دو طرف مرغ رو سرخ میکنم. من از 3 تا رونه مرغ استفاده میکنم. حالا برمیگردونم که طرف دیگه‌ش هم سرخ شه. اگه در همین حد سرخ کنین کافیه، چون حین پختم قراره که مرغامون سرخ و خوش رنگ شن. تا مرغا سرخ شن 2 تا پیاز و نگینی ریز خورد میکنم. من پیاز رو ریز خورد میکنم که حین پخت آب شه و سسمون یک دسته رو غلیظ‌تر شه. شما اگه دوست داشتین میتونید درشتر یا ریزترم خوردش کنید. خب این از پیاز. من هر دو طرف مرغ رو سرخ کردم. حالا از مایتابه خارجش میکنم. و داخل روغن پیاز رو میریزم. و حدوداً 1 دقیقه تفتش میدم. خب من پیاز رو 1 دقیقه تفتش دادم. دیگه بیشتر از این تفتش نمیدم، چون نمیخوام که پیازم خیلی نرم شه و بپزه. حالا بهش نصف قاشق چای خوری زردچوبه اضافه میکنم و دوباره 1 دقیقه تفتش میدم. نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه هم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. حالا مرغای سرخ شده رو میذارم داخل مایتابه. یه مقدار زعفران دم شده هم میریزم رو مرغا که رنگ بگیرن. زعفرونم خیلی غلیظ دم نکردم که کامل روی مرغا رو بگیره. نمک میریزم و از مخلوط پیاز و زردچوبه میدم روی مرغا. زردچوبه که به پیاز اضافه کردیم باعث میشه که همرنگ مرغمون خیلی خوش رنگ تر شه و زعفران خیلی زیادی لازم نداشته باشیم و همین که نمیذاره که مرغمون بوی بدی بده. حالا 3 لیوان آب جوش میریزم. چون ظرفم بزرگه تقریبا تا جای آب میریزم که حدود 3/4 مرغا بگیره. خب حالا در ظرف رو میذارم و اجازه میدم که حدود نیم ساعت بپزه و چون آب روی مرغا نگرفته بعد نیم ساعت مرغا رو برمیگردم که هر دو طرفش به یه اندازه بپزه و خوب مغز بخشه. خب بعد نیم ساعت مرغا رو برمیگردونم. ببینید بعد برگردوندن مرغا به کدوم سمتن. این کار باعث میشه که حین غلیظ شدن سسمون مرغمونم خوب سرخ شه و رنگ بگیره. خب حالا در ظرف رو میذارم و اجازه میدم که مرغم خوب بپزه و سسش غلیظ شه. حالا برای اینکه مرغمون خوش رنگ تر و خوشمزه ترش کنیم داخل یه ظرف 50 گرم کره رو میذارم که آب شه. حالا 1/2 پیمانه زرشکی رو که شستم بهش اضافه میکنم و با کره کمی تفت میدم تا کرم آب شه. خب الان کره آب شده. حدود 1/3 قاشق شکر اضافه میکنم
و 30 ثانیه تفت میدم تا شکرم حل شه. اگه دوست داشتین میتونین شکر رو حذفش کنین. خب الان شکرم حل شده. دیگه بیشتر از این تفتش نمیدم، چون اگه زرشک رو زیاد تفت بدین رنگش تیره میشه و بعد سرد شدن خشک و سفت میشه. به زرشکم 2 قاشق زعفرانم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم و حرارت رو خاموش میکنم. به به، ببین چقدر خوش رنگ شد کره آب شده و زعفرونمون. چون زرشکمونم کمی رنگ پس میده باعث میشه که زعفرونمون خیلی پررنگتر و خوش رنگتر شه. خب الان آب مرغ کشته شده و سسمون خلیج شده. ببینید روی مرغمون چه خوب سرخ شده و رنگ گرفته. حالا از مخلوط کره و زعفران و زرشک میدم روی مرغا. این کره زعفرانی علاوه بر خوش طعم‌تر کردن مرغمون باعث خوش رنگ شدنش هم میشه. زرشکم باعث میشه که سسمون یه طعم ملس بی‌نظیری بگیره. یه مقدار از زرشکم هم نگه می‌دارم برای زرشک پلو. میبینی این کره مرغمون رو چقدر خوش رنگ و براق میکنه؟ اجازه بدین که سس به غلظت دلخواهتون برسه و بعد از رو حرارت بردارین. همراه این مرغ زعفرانی من کتم گذاشتم که زرشک پلوی خوشمزه هم درست کنیم با هم. اینم از کتمون که خیلی عالی و دون در اومده. طرز تهیه این کته خوشمزه هم تو ویدیوهای بعدی میذارم براتون. حالا یه مقدار از برنج رو با کره و زعفران و زرشک مخلوطش میکنم. من بیشتر از این به برنجم زعفران اضافه نمی کنم چون مرغمونم زعفران داره. اینم از زرشک پلوی خوشمزه و خوش رنگمون. و اینم از مرغ زعفرانی بی‌نظیرمون. اینم از ته‌دیگ ترد و خوش رنگ کتمون. پیشنهاد میکنم که این زرشک پلو با مرغ از دست ندین و حتما امتحانش کنین. به خصوص با این سس خوشمزه میشه یکی از بهترین غذاهایی که تا به حال خوردین. امیدوارم شما هم یه غذای خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.